سلام. امروز اسنک داریم. مواد لازم: نون تست، مخلوط سوسیس و کالباس، پنیر پیتزا، اگه دوست دارین پنیر چدار و ذرت. روی یکی از نون توست ها مقداری پنیر پیتزا میریزیم. مخلوط سوسیس و کالباس رو اضافه میکنیم. حالا مقداری ذرت میریزیم و یک ورقه پنیر چدار میذاریم. دوباره روش پنیر پیتزا میریزیم. قارچ اسلایس شده و فلفل دلمه هم بریزیم. اسنک سازمون رو از قبل روی 150 درجه داغ کردیم. البته اسنک ساز من صنعتیه. درجه بستگی به نوع اسنک سازتون داره. حالا اسنکمون رو میذاریم داخل دستگاه. به به، پنیر داره قل میزنه و اعلام میکنه که من آمادم. برای سس زرد اسنک های بیرون به سس مایونز، مقداری سس قرمز به اندازه ته سوزن رنگ غذا و خیلی کم شکر و نمک که علاوه مقداری نوشابه زرد، آویشان، پودر سیر و فلفل اضافه میکنی و به خوبی مخلوط میکنی. نوش جان.